بخور ببر خانم. دوستای عزیزم سلام، امیدوارم هر جای دنیا که هستید حالتون خوب باشه. امروز اومدیم تجریش و میخوایم این بازار و محله شمال تهران رو با هم حسابی بگردیم و اجناس و قیمت‌هاش رو ببینیم. من مترو تجریش پیاده شدم و همونطور که میدونید راحت ترین و به صرفه ترین راه برای اومدن به تجریش استفاده از مترو هست. قیمت بلیت مترو هم از اول اردیبهشت ماه 1402 افزایش پیدا کرده و قیمت بلیت برای یه مسافت 2 کیلومتری بین 2500 تا 3000 تومان هست و بعد از اون به ازای هر کیلومتر 20 تومان به مبلغ پایه اضافه میشه. الان اواسط اردیبهشت هست و ساعت هم حدوداً 12 ظهره و دمای هوای تهران هم امروز حسابی معتدله. حالا بیایید با هم بریم بالاتر و به سمت بازارچه سنتی و ببینیم توی این مسیر چیا میبینیم. بیاین قیمت میوه ها رو یه نگاهی بندازیم. پرتقال شهسوار کیلویی 39,000 تومان، هلو کیلویی 100,000 تومان و 1 کیلو زردآلو هم 150,000 تومان. این هم از دلمه برگمو که قیمت نیم کیلو رو گفتن 120,000 تومان و این بساط دوست داشتن یا نوستالژیک کنارش که هر چیزی که بخوای داخلش پیدا میشه. دوستان بیایید یه نگاهی به این فرش فروشی سمت چپ بندازیم که به نظر خیلی قدیمی میاد. به این فرش‌هایی که پهن شده فرش ترکمنی گفته میشه و قیمت 1 سه متریش 8,500,000 تومان هست. این هم پاساژ نیکو که یه خورده بالاتر از اون فرش فروشی قرار داره و داخلش انواع گوشی و شارژر و تبلت کار کرده و نو رو میتونید پیدا کنید. حالا بیاید یه نگاهی به قیمت گوشی های کار کرده بندازیم. مثلا قیمت این گوشی سامسونگ S23 اولترا که در حد 9 هست 47,900,000 تومان هست. قیمت آیفون 11 پرو مکس 44,900,000 تومان و آیفون 13 پرو هم 72,500,000. این هم چند مدل ساعت هوشمند که قیمتش بین 1,900,000 تا 2,200,000 تومان هست.
این پاور بانک ها هم قیمتشون بین 1 تا 1,600,000 تومان هست. از بازار موبایل اومدیم بیرون و حالا بیاد یه نگاهی به قیمت لباس های تابستونی بندازیم. قیمت این تاپ های نخی ساده 148 و 165,000 تومنه و اگر آستین دار باشه یه خورده گرون تره. به به، میبینید که میوه و سبزی های اینجا از لحاظ تازگی حرف ندارن و قیمت آووکادو 65 و 75,000 تومنه و قیمت یه بسته بلوبری هم 150,000 تومن. اینم باقالی پاک شده که کیلویی 100 و 120,000 تومن هست. دوستان رسیدیم به بازارچه سنتی تجریش و بریم داخلش رو ببینیم اینجا چیا میبینیم. تنوع چیزایی که توی این بازار پیدا میشه واقعا عالی و از طلا و جواهر گرفته تا لوازم آرایشی و لباس و ادویه و سبزی و میوه و خلاصه هر چی که فکرشو بکنید اینجا هست. اینم ترمه های زیبای کار یزد که تخفیف هم خوردن و واقعا عالیه. قیمت پسته ها رو هم ببینیم. قیمت پسته فندقی ممتاز کیلوی 800,000 تومان و پسته کله قوچی کیلوی 1,200,000 تومان. این باقلواهای پسته‌ای هم کیلوی 570,000 تومنه و اگر بخواید دونه‌ای بخرید حدوداً دونه‌ای 30-40,000 تومنه. یه نگاهی هم به این فروشگاه بندازیم که انواع شمع و عود رو داره. شمع ستایی گرد 250,000 تومان و این شمع‌های رنگی استوانه‌ای دونه 20,000 تومان هست. دوستان توی این بازارچه علاوه بر فروشگاه‌ها یه سری پاساژ وجود داره که هر کدوم مخصوص یه چیزی هستن. مثلا پاساژ البرز مخصوص لوازم بهداشتی و آرایشیه و بریم داخلش رو ببینیم. دوستای عزیزم اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً لایک یادتون نره. اگر هم نظری داشتید لطفاً توی قسمت کامنت ها حتما برام بنویسید. از محبت و حمایتتون بی نهایت ممنونم. 2,980,000 فکر کنم. دارش گریم آره دارش خوش کن 4-5 تومن استرالیا گشتم آلیتا و رجیش
دوستان این پاساژ سمت چپ هم اسمش سامعی هست و داخلش میتونید انواع تجهیزات ورزشی مثل توپ و راکت و لباس رو پیدا کنید. این یارو کجاست که چیز داره خونه؟ دوستان توی بازارچه این فرش دستباف کناره رو دیدم که روش نوشته خشتی بختیار و حدوداً 2.5 متره و قیمتش هم 16 میلیون تومنه. خب اینم آلو برقان که کیلویی 150,000 تومنه و اینم انواع آب نبات و شکرپنیر و پولکی که هر کدوم سوغات یه شهره. خب اینجا عناب بیرجن رو هم دارن که کیلویی 140,000 تومنه. اینم یه فروشگاه دیگه و سنجد که کیلویی 298,000 تومنه. گردوی توی سرکام با پوست کیلویی 190 و گوجه خشک درجه کیلویی 295,000 تومن. آجیل شیرین هم کیلویی 598,000 تومن. اومدیم یه فروشگاه دیگه و اینجا هم زرشت رو کیلویی 150,000 تومن میفروشن و شوید هم کیلویی 200,000 تومن. قیمت موز اینجا کیلویی 100,000 تومنه که انگار هنوز یه جورایی هم نرسیده است و معمولا همیشه وسطای بازار بساط دستفروشی میوه و سبزی به راهه. این سبزی خوردن های تازه و خوش عطر هم بسته 5,000 تومنه. دوستان الان وقت ناهاره و ما میخوایم از لقمه والک غذا بگیریم. اینم از غذای ما که 2 تا ساندویچ جوجه و کوبیده هست. اینجا همراه غذا به مشتریا دستکش یک بار مصرف میدن تا دستاشون چرب نشه. هر کدوم از این ساندویچ ها حدوداً 130,000 تومنه و جمع این غذا 280,000 تومن شد. کیفیت غذا هم به نظر ما معمولی بود.
امیدوارم که از صدای این آقای هنرمند لذت برده باشید. حالا این ظروف مسی زیبا رو با هم ببینید. این لیوان پارچ مانند کوچولو 120,000 تومان و این کتری های مسی پایین 750,000 تومان. ماست چون نظام نده خدا شما مشکل نمید. دوستان اینم یه پاساژ دیگه به اسم پاساژ میری که داخلش انواع پارچه رو میتونید پیدا کنید و پر از فروشگاه‌های پارچه فروشیه. این هم یه فروشگاه لباس دیگه و این پیراهن نخی بلند که 250,000 تومنه و انواع شلوارک نخی با قیمت 130,000 تومن. این هم یه فروشگاه لوازم برقی و لوازم آشپزخونه که نشون میده شما حتی برای این خریدها هم بیایید تجریش دست خالی بر نمیگردید. دوستیش هم دارم. من دوستیش. چند وقت بگیره همین چیزی به من خب رسیدیم به بخش میوه و تره‌بار بازار سنتی و جایی که شما میتونید تازه ترین میوه ها و سبزی ها رو پیدا کنید. خرید کرده. آها ولی من میگم شما نگه دار شما برید
خب دوستان، از بازار سنتی داریم خارج میشیم و دم ورودی انواع میوه های درجه 1 رو میبینید. توت فرنگی کیلویی 200,000 تومان هست و زردآلو هم که تازه آمده کیلویی 300,000 تومان. بخور ببر خانم. اینم سبزی والک که خیلی ها توی غذاهاشون ازش استفاده میکنن و کیلویی 200,000 تومان هست. این اسفناج های تازه هم بسته 15,000 تومان هست. دوستان، این عددهایی که روی میوه ها هست برای نیم کیلوه و به طور مثال شلیل کیلویی 600,000 تومانه. آها گرون راست میگی. منم فروخته می‌کنم. تمام که. بلو هم می‌خوای؟ بلو هم ارزون دارم میدم. دوستان، اینم آش معروف سید مهدی. بیاید بریم داخلش و قیمت ها رو ببینیم. حلیم آش رشته پرسی 60,000 تومان و کیلویی 120,000 تومان. اینم یه طلا فروشی نزدیک میدون تجریش که خواستم طرح‌هاشو ببینیم. دوستان، اینم از میدون تجریش. حالا با هم کم کم میریم به سمت مترو و پایین تجریش. بفرمایید آقا، اسکری برگ، انگوری برگ، دلمه برگ، اسکری برگ. باوری کشمه، باوری کشمه. یادم می هفته 8. این فروشگاه شومیزهاشو به قیمت 350,000 تومان حراج کرده. بیاید بریم داخلش ببینیم قیمت طرح‌های دیگه‌اش چقدره. این شومیزها که طرح‌های قشنگتری دارن قیمتشون بین 1,000,000 تا 1,250,000 تومان هست. دوستای عزیزم، خیلی ممنونم که تا انتهای این ویدیو همراه هم بودین و مثل همیشه با لایک و کامنت های قشنگتون ازم حمایت میکنید. مراقب خودتون باشین و خدا نگهدار.